خوش اومدین. خیلی خوشحالم که اینجا میبینمتون و به نام خدای مهربون میخوایم بریم شروع کنیم برای یک وبینار عالی و این دیگه مشکل رو برطرف شده باشه. واقعا ببخشید. قبل از هر چیزی عزیزان حتما یه کاغذ و قلم کنارتون باشه، برای اینکه ما اینجا که شما هر چی میشنوین 20% بیشتر تو ذهنتون نمیمونه، بقیه‌اش خالی میشه. هر مطلبی که فکر میکنی ارزشمنده و توی زندگی ممکنه به کارتون بیاد، که حتما به کارتون میاد، حتما یادداشت کنید. من به اون نکته میگم نکته نوش جونتون که از این یک ساعت و نیم وقتی که برای خودتون میذارین میتونید به بهترین شکل استفاده بکنید. پس حتما کاغذ و قلم تو این فاصله بیارین کنار دست خودتون بذارید. یه نوشیدنی گرمی سردی کنارتون باشه که اگر تشنتون شد از بحثمون دور نشید. بچه اگه صدام خیلی بلنده بگین یواشتر صحبت کنم، چون پشتیبان فرمودن بلندتر حرف بزنیم، من مجبورم داد بکشم. اگر صدای من آزار میده بگین که آرومتر صحبت بکنم. ما قبل از هر چیزی یک سپاسگزاری داریم. 1 دقیقه بابت تمام چیزهایی که خدای مهربون در اختیار ما گذاشت ازش سپاسگزاری بکنیم. و این 1 دقیقه میتونه از الان شروع بشه. تمرکز کنیم و بابت تمام چیزهایی که داریم و خدای نکرده ممکنه یک روز اونها رو نداشته باشیم افسوس بخوریم، براش همین الان سپاسگزاری بکنیم به مدت 1 دقیقه. سپاسگزاریم که این فرصت رو در اختیار ما گذاشتید که بیشتر یاد بگیریم، در کنار همدیگه باشیم و باعث رشد همدیگه بشیم. خیلی خوشحالم که اینجا حضور داریم و امیدوارم که بتونم مطالبی که ارزنده است رو بهتون انتقال بدم و اینجاییم که در کنار هم دنیای قشنگتری رو برای خودمون و دیگران بسازیم. عزیزای دلم، قبل از هر چیزی این روز اسلاید تند میره. الحمدلله رب العالمین. نمیدونم چرا اینطور شده. ببین چقدر خوبه که تو این شلوغی ها، تو این شرایطی که توی جامعه الان وجود داره، تو این سر و صداهای دنیا، برای خودتون وقت گذاشتین، برای آموزش خودتون که بیاین اینجا و ببینین رسالتتون چیه، دلیل بودنتون چیه و اینکه چی کار می‌خواین برای زندگیتون بکنین و این چقدر ارزشمند. روز دانشجو رو به تمام شما عزیزان تبریک میگم، چون همتون اومدین اینجا که یه چیزی یاد بگیرین و دانشجو بودن مگه چیه؟ فقط این نیست که بریم دانشگاه. مهم اینه که در جستجوی آگاهی باشیم، حالا میخواد اینجا باشه یا دانشگاه. بهتون بازم تبریک میگم. وقتی صحبت از رسالت میشه، میخوایم در مورد رسالت صحبت کنیم. زمانی که ما رسالتمون رو پیدا نمی کنیم، صدای همیشه توی ذهن ما هست که میگه تو برای چی به این دنیا آمدی؟ وقتی همه جا ساکته، وقتی هیچ صدایی نیست، این صدا رو میشنویم از درونمون. تو برای چی اینجایی؟ تو برای چی اینجایی؟ میخوای چی کار بکنی؟ با زندگیت میخوای چی کار بکنی؟ خیلی هامون از این صدا میترسیم و به خاطر اینکه این صدا رو نشنویم خودمون رو تو شلوغی ها گم میکنیم. میریم توی اخبار، تو حاشیه، تو اینکه به دیگران بگیم بابا تو مقصری، من مقصر نیستم. ساعتها به لطف تکنولوژی توی اینستاگرام، توی فضای مجازی میچرخیم که اون صدا رو نشنویم. 10 ساعت محتوا میبینیم، 10 تا مدرس رو پیگیری میکنیم، ولی تغییری در ما ایجاد نمیشه. چرا؟ برای اینکه رسالتمون رو پیدا نکردیم. وقتی تو رسالتی پیدا نکرده باشی، خب معلومه زندگی برات هیچ معنایی نداره. پس آرزو میکنم، از خدا میخوام یک فرصتی بهتون بده اون سکوت ذهنی رو تجربه کنین و توی اون لحظه به صدای درونتون گوش بکنین که من برای چی در این جهان اومدم، برای چی پا به این جهان گذاشتم و چی از این بهتر که تو بتونی اون صدای درونت رو بشنوی. و عزیزان، رسالت یه چیزی نیست که افتاده باشه ما پیداش بکنیم. رسالت
از دل انتخاب هامون، تجربه هامون، از دل دادگی هامون، رنج ها و ترس هایی که داشتیم به دست میاد. ما وقتی ارزش هامون رو پیدا میکنیم، حالا جلوتر در موردش خیلی صحبت میکنیم، پیدا میکنیم، اون وقت متوجه میشیم رسالت من تو این دنیا چیه و چقدر خوشحالم که امروز در خدمت شما هستم با این بحث عالی و برای اینکه رسالت وجودی خودمون رو، دلیل بودن خودمون رو در این جهان پیدا بکنیم. من افسانه نظری هستم، مدیر انتشارات خانه صبا. سالهاست که در حوزه توسعه فردی دارم کار میکنم. دوره من قدرتمند رو 7 دوره پشت سر گذاشتیم، دوستان زیادی نتیجه گرفتن. اصلا بحثم معرفی دوره نیست، خواستم خودم رو معرفی کنم و دلم میخواد به همه عزیزان کمک بکنم. هر کسی که هر جایی هست، چون من وقتی کلاسم رو برگزار میکردم، الان من دو سری دارم وبینار برگزار میکنم، کلاسم رو که برگزار میکردم خب یه سری محدود بودن، ولی دوست دارم که به خیلی ها کمک کنم. وقتی من میتونم، ممکنه بتونم با کلامم به کسی انگیزه بدم، چرا از دیگران این کاری که از دست من بر بیاد دریغ بکنم. وقتی شماها که تشنه یادگیری و آگاهی هستین، من لذت میبرم که بهتون یاد بدم و چقدر خوشحالم اون کسایی که اهل آموزش نیستن این حس رو درشون ایجاد کنم که چقدر آموزش میتونه به زندگی ما کمک بکنه و ما رو نجات بده. حالا عزیزان، سوالایی که من ازتون میپرسم، اینجا کلاس درس نیست، قرار نیست بگین وای من الان چی باید جواب بدم. هر کسی اگر دوست داشت جواب بده، مگه اینکه من بگم همتون جواب بدید. به من بگین رسالت فردی از نگاه شما یعنی چی؟ اونایی که دوست دارن رسالت فردی یعنی چی؟ یک دفعه فرصت بریم بنویسیم. و واقعا دوستان خیلی زیادی در این جمع حضور داشته باشن، چون این مطالب خیلی مطالب مهمیه. میتونم که بعد از اینکه این 1 ساعت و نیم تموم شد دست فور، یعنی برام بنویسین که چقدر براتون مفید بود و استفاده کردین. منظم بودن، تعهد به کار، با کاری که وظیفه‌ام رو به خوبی انجام بدم. بله. خب من میگم دوستانی که دارم می‌نویسن بنویسن، چون ممکنه من یه چیزی ازتون یاد بگیرم که تا حالا نمی‌دونستم. این که جوهره وجود خودت و ذاتت رو بیابی و درک کنی. اصلا رسالت فردی هر کسی، یعنی که همه ما عزیزان یک مأموریتی داریم که فقط خودمون میتونیم به بهترین شکل انجامش بدیم. هیچ کس دیگه مثل ما نمیتونه اون انجام بده. همه ما یک رسالت فردی داریم. دقیقاً. ببینید خیلی ها فکر میکنن وقتی صحبت از رسالت فردی میشه، رسالت فردی چی کالای لوکسه برای یک آدم موفق و یک آدمی که خیلی زندگیش فعاله. به اون میگم اون آدمی باید رسالت داشته باشه، آدمی که موفقه. نه ماها، در صورتی که رسالت یعنی که تو نقش تو خوب بازی کنی، نقش خودتو تو هر جایی که هستی نقش خودتو خوب ایفا بکنی. به من بگین رسالت پروفسور سمیع چی بوده؟ رسالت پروفسور سمیع چی بوده؟ هر کی میدونه بنویسه. یه کاری بوده که اون فقط تونسته انجام بده، مأموریت اون بوده، نقش اون بوده، فقط پروفسور سمیع تونسته اون انجام بده تو نقش خودش. بگم مرسی که می نویسی، میدونم که داره می نویسه و این ترسم از حوصله دوستان خارج باشه. رسالت پروفسور سمیعی نجات جون آدم ها بوده. در علم پزشکی جون آدم ها می اومده نجات میداده. علی دایی رسالتش چی بوده؟ آفرین نجات بیماران، سکته مغزی، تصادف یا بله، نجات جون انسان ها در نهایت. علی دایی رسالت علی دایی چی بوده؟
بالا بردن پرچم ایران تو فوتبال. آفرین آفرین. شادی دل مردم. باریکلا. خواسته سطح فوتبال رو ببره بالا، سطح فرهنگی فوتبال رو. تبدیل شما بهتر. آفرین. حالا کمک به نیازمندان. بله آفرین. و رسالت عادل فردوسی پور. همینا، این آخرشه. یادتون راحت باشه. یه رسالت کسی دیگر نمی‌پرسن. رسالت عادل فردوسی پور. کشور بریزه به هم؟ چرا؟ عادل که کشور نمیریزه به هم. یک گزارش خوب. خداییش خیلی اعتقادات سطح گزارشگر باید. آفرین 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 آقای. دقیقاً اجرای بهترین گزارش‌های فوتبالی. میبینین هر سه تاشون تو نقش خودشون تونستن خوب ایفای نقش کنن، رسالتشون رو درست انجام دادن. من و شما همینیم. ما باید رسالت خودمون، نقش خودمون رو پیدا کنیم. الان فکر کن پروفسور سمیعی بره جای عادل فردوسی پور فوتبال گزارش کنه. قطعا نمیشه. مسخره که نه، مصنوعی میشه، نامتناسبه، جور در نمیاد، چون نقش اون نیست. هر کدوم ما باید نقش خودمون رو درست ایفا بکنیم. خیلی ها میگن این خارج از رسالت بوده. آره واقعا کشور ریختن، من خارج از رسالت بودم. رسالت بعضی میگن برای آدم های بزرگه، اونی که به یه جای وصلن، اونا رسالت میخوان. ما رسالت میخوایم چیکار؟ حالا یه سواله، یه راننده تاکسی به نظرتون رسالتش چیه؟ یه راننده تاکسی رسالتش چیه؟ مسافر بردن، خب رسوندن مسافر با امنیت دیگه. مسافر با امنیت کامل برسه به مسیر، با حال خوب، درست برخورد کردن. آفرین به وقت. پس یک راننده هم میتونه رسالتش رو، نقشش رو درست انجام بده. حالا خوب دادن به مردم. آفرین آفرین. زمانی که تو ماشین نشسته حالا اون آدم خوب بشه. حالا فکر کنین خانم‌های خونه‌داری که اون اینجا هستن، حضور دارن، حل مشکل حمل و نقل مردم. خیلی عالی. حالا خانم‌هایی که اینجا هستن ممکنه بگن من که رسالتی ندارم، من که بیرون کار نمی‌کنم. مشکل اینجا که همه فکر می‌کنیم باید بریم بیرون یه کاری انجام بدیم، یه دستاوردی داشته باشیم، بگیم من رسالت دارم. نه، تو میتونی که مادر آگاه باشی. درسته. ببینیم ما وقتی بچه دار میشیم وظیفه‌مونه که بچه‌مون رو بزرگ کنیم. وظیفه هر پدر و مادری که بچه‌شون رو بزرگ کنه. ولی رسالتشون یه چیزی فراتر از وظیفه است. یعنی با آگاهی اون بچه رو بزرگ کنه. فقط بچه رو بزرگ نکنه، یک انسان تحویل جامعه بده. اگه مادر خیلی از بزرگانی که میبینیم سواد داشتن، سواد خوندن و نوشتن هم نداشتن. خودتونم دور و برتون نگاه کنید چقدر آدمایی هستن که خیلیشون به بقیه رسیده ولی پدر مادرشون سواد نداشتن، ولی انسان تحویل جامعه دادن. یعنی اون پدر و مادر رسالتش رو درست انجام داده. پس رسالت صرف این نیست که من حتما باید برم بیرون کار بکنم. نه، تو میتونی که مادر آگاه باشی، میتونی تو خونه عشق بیاری، میتونی اتفاقا اینقدر تو این خونه فضای خونه عشق پراکنده کنی که همسرت وقتی میاد خونه با آرامش بیشتری بتونه کار بکنه، بچه‌ت با آرامش بیشتری بتونه هدفاشو دنبال بکنه. چی از این قشنگ‌تر که دعای خیر مردم، انرژی مثبت بقیه یا تو زندگی تو که آفرین چه مادری، چه پدری، چه بچه‌ای تربیت کرد. پس تو رسالتت رو انجام بدی. اینکه مادر هستی رسالت ندارم حرف درستی نیست. با حال خوب بله خانم کندوبی. حالا ما چرا باید رسالت داشته باشیم؟ عزیزان یه مسئله است خیلی ساده است ولی اگه عمیق بهش نگاه کنیم، عمقی بهش نگاه کنیم، خیلی از مسائل زندگی ما روشن میشه. این که ما فقط یک بار فرصت زندگی داریم، فقط یک بار به این کره خاک قدم گذاشتیم. حق نداریم این یک بار رو معمولی زندگی کنیم، حق نداریم بی معنا زندگی کنیم. باید به من خودمون برسیم. من چی میخوام؟ چی برام مهمه؟
حاضرم برای چی از راحتیم بگذرم؟ باید هویت خودم پیدا بکنم. من حق ندارم. هم ببینید وقتی تو به رسالتت نمیرسی، هم به خودت ظلم میکنی، هم به بقیه. چرا به بقیه؟ برای اینکه ممکنه از کلام تو، از صحبتهای تو، از کار تو یکی این منفعت ببره، یکی زندگیش تغییر بکنه. ولی وقتی تو هم از خودت دریغ میکنی هم از بقیه، خب اون بنده خدا چیکار بکنه؟ اون اگه تو باشی اونجا ممکنه حالش خوب بشه، انگیزه بگیره. تو هر کس و کاری آرایشگر میتونه با موهای زیبایی که برای مشتریش درست میکنه حال خوب به مشتریش بده. یا راننده همینجور، هر کسی تو کسب و کار خودش. پس من خودتون رو پیدا بکنید، هم به خودتون لطف کنین هم به دیگران. ما انگار رسالت‌های زیادی داریم، هم پدری هم شوهری. ببینید اینها همه رسالت خب شغل نیست، نمیتونی که رسالت شغله. رسالت معنای پنهان تمام پشت تمام کارهامونه. ما همه کارهایی که میکنیم یه معنایی پشتشه دیگه. ببینیم پدر و مادر یه بخشش وظیفه است، ولی یه جایی که میخوای بگی انسانی رو تحویل جامعه بدی اون موقع میشه رسالت. همه ما یک رسالتی داریم، بله همه ما یک نقشی داریم. بهتره بگیم ما یک نقشی داریم تا یک شغلی، چون رسالت شغل نیست، نقش همش. ببینید وقتی تو به من واقعیت میرسی، وقتی به خودت نگاه میکنی به زندگی میگه آفرین من چقدر خوب زندگی کردم، چقدر طبق رسالتم زندگی کردم. رسالت فقط نیست تلاش بکنی کار بکنی، نه، موقعی که رفتی سفر لذتش رو ببری، تو لحظه زندگی کنی، از لحظه لحظه زندگی استفاده کرده باشی. کنار همسرتی لحظه رو استفاده کن، حضور همسرت رو ببین، چه خانم چه آقا. کنار بچه‌تی با عشق کنار بچه‌ت باش، احساسش بکن بچه‌تو. ببینید میگن جهنم ما کیه؟ جهنم ما زمانی که دور از جون هممونه، چون منم عمر طولانی خیلی دوست دارم، داریم از این جهان میریم، داریم خداحافظی میکنیم، بعد خود واقعیمون رو میبینیم، میگیم من چی میتونستم بشم؟ چی شدم؟ من چرا نکردم اون کاری که میتونستم انجام بدم؟ میدونی اون موقع اون حسرتی که به جونت جهنمه، اصلا آتیشو کنار بذار، کاری نداشته باش. اون لحظه که داری میری افسوس میخوری چرا نکردی. و حالا جلوتر بهت میگم چرا تو رسالتتو انجام نمیدی. نباید بذاری که به اون آتیشی که میگم، به اون جهنمی که میگم برسی. اینجاییم که به اون جهنم نرسیم. دوستان شده از خواب بیدار شیم. من یه لحظه دوستم ببینم چی نوشته دوستمون. منظورم تو شغل، بله منظورم این بود که من کنار همسرم آفرین یک وظیفه دارم تو شغلم گرفتاری. آفرین دقیقاً همینطوره. درست میفهمید آقای اوتادی، فکر کنم اسمتون رو درست میگم. بله درست میفهمید. سپاسگزارم دوستان که نظراتتون رو میدین. هر جایی سوالی چیز مطلبی پیش اومد برای من بنویسید. تا حالا شده از خواب بیدار بشین، بعد ببینین هیچ انگیزه‌ای نداریم برای اینکه اصلا بلند شین به کاراتون برسین. من دارم چیکار میکنم؟ موفقم هستی تو کارت، اتفاقا یه دکتر موفقی، کسب و کار خوبی داری، همه چیز عالیه، ولی میگی من دارم چیکار میکنم؟ خوشحال نیستی. ببین کلی این پله‌های نردبون رو رفتی بالا. بچه همه اسلاید رو میبینیم؟ کلی. خب برای دوستانم هست پیش اومده. ما رفتیم بالا، این پله‌های موفقیت رو طی کردیم، کلی چالش داشتیم، کلی سختی داشتیم، به اون بالا رسیدید. این که اصلا دیوار من نیست، این دیواری که دیگه از دیوار دوستمه. دوستم تو آرایشگری موفق بود، تو سخنرانی موفق بود، تو کسب و کار موفق بود. من فکر کردم منم میتونم. این همه راه اومدی، تلاش کردی، رسیدی اون بالا، دیدی ای داد بیداد اشتباه اومدی. ولی یه خبر خوب، هیچ وقت دیر نیست. هر موقع متوجه شدی که پله‌های موفق، پله‌هایی که رفتی، نردبونی که گذاشتی، دیواری که رفتی اشتباه بوده، هیچ اشکال نداره. نردبون تو بردار، به دیواری که مربوط به خودت بچسب و شروع کن پله‌ها رو دونه دونه بالاتر رفتن. میدونی الان موفق تری به خاطر اینکه کلی چالش تو دیوار قبلی پشت سر گذاشتی، کلی سختی کشیدی. الان اومدی رو دیوار خودت که دوستش داری، علاقه‌مندیته، سختی میاد، ولی چون دوستش داری میری بالا. چالش ها میاد ولی بلد شدی دیگه، قبلیه رو یاد گرفتی، الان به راحتی میتونی
اونو انجام بدید. خیلی راحت میتونی حل مسئله کنی. پس همه ما بوده زمانی که یک جایی رسیدیم بعد متوجه شدیم که اشتباه کردیم. هیچ وقت دیر نیست دوستان. اومدیم اینجا که دوباره مسیری که دوست داریم رو ادامه بدیم. چطور میتونیم رسالت واقعی رو پیدا کنیم؟ رسالتی که در درون ماه، نه چیزی که دیگران به ما تحمیل میکنن، نه جامعه، نه مد، چیزی که من دوست دارم، چیزی که علاقه‌مندی منه. اگر رسالت رو یک صندلی 4 پایه در نظر بگیریم، هر کدوم از این پایه ها رو بچه‌ها در نظر داشته باشیم و انجامش بدیم، به رسالتتون میرسیم. ازتون خواهش میکنم، خواهرانه، دوستانه، هر چیزی که فکر میکنه از دلم، لطفاً یک کاغذ و قلم بیارید. یعنی من دلم میسوزه اینا رو بگم و شما انجام ندید. اینا رو بنویسید. یک روزی، مثلا فردا، ولی یه روزی تو هفته، یه جای خلوت، دونه دونه همه اینا رو براش بارش فکری باید بکنید. بارش فکری یعنی چی؟ بارش یا طوفان فکری یعنی در مورد هر کدومش که الان توضیح میدم یک صفحه بنویسید بدون قضاوت. همه رو بنویسید. بعد که نوشتی از دل اینا رسالتت به دست میاد. میگه حالا میخوام چی کار کنم با زندگی. اولین مورد استعداد و توانایی ها. همه ما یه سری استعداد داریم. استعداد یعنی چی؟ یعنی یه سری مسیر عصبی از قبل در ذهن ما، در مغز ما از قبل ساخته شده. حالا یا بر اساس ژن هامون بوده، یا محیطی که درش بزرگ شده، یا از اجدادمون به ما ارث رسیده. ما اون کار رو راحت انجام بدیم. الان شما بهتون بگن تو چی استعداد داری، تو چی استعداد داری، برای من بنویس. هر کدوم ما تو یه چیزی استعداد داریم دیگه، برای من بنویسید. اون چیزی که بقیه میگن اوه تو اصلا برای این کار به دنیا اومدی، چقدر تو این استعداد داری، چقدر این کار رو راحت انجام میدی. تا شما بنویسید. من خودم مثلا در مورد مدیریت، هر کسی به من میرسه میگه اوه خیلی راحت میتونه مدیریت بکنی، انگار مثلا برای این کار به دنیا اومدی. صدای من ضعیفه، شما رو صدا چیزین، استعدادتون صداه. ایهام داشته به صحبت شما. آها صداتون خوبه، چه خوب، استعداد داری. آفرین. دوستان دیگه هم بنویسن ببینم دوستای من استعدادتون چیه. واقعیت نمیدونم من که میشه، اشکال نداره، مینویسی. ببین تو بچگی چی کار میکردی که هم میگم وای چقدر خوب انجام میدی، الان ممکنه خط خوبی داشته باشی. چند میزنی. خب متاسفانه. چرا متاسفانه؟ خیلی هم عالی، خیلی هم عالی. شاید دوستش نداری. ببین یه وقت آدم استعدادشو داره ولی دوستش نداره. این دو تا مقوله جدا هم. درآمد نداره. خب یکی ممکنه درس دادنش خوب باشه، استعدادش توی آموزش خوب باشه، یکی رانندگی، حسابداری. من واقعا میشه ملیه جان اشکال، همه ما یک استعدادی داریم. به خطت نگاه کن، ممکنه خط خوبی داشته باشی، نقاشی خوب بکشی، ممکنه تو خونه کارهای خونه که میکنه خیلی راحت انجام بدی. برعکس من که اصلا دوست ندارم، علاقم بهش ندارم. ببین چی رو بیشتر دوست داری، چه کاری رو انجام میدی، روون انجامش میدی. حالا من اینا رو گفتم، اینا رو میشین می‌نویسی تو اون بارش فکری که گفتم. خط افتضاح. خب بالاخره تو یه چیز استعداد داری، محال کسی استعداد نداشته باشه. همیشه یه ژن پرقدرتی تو ما هست که مسیر عصبی شما از قبل داریم. تو بارش فکری یه صفحه‌شو بنویس با حالا استعداد و توانایی. و وقتی میگم بشینین تو خلوت، بشینین فکر میکنید، تمام کارهایی که انجام میدی فکر میکنید. ببین تو کدوم کار روون‌تر، راحت‌تر انجامش میدی. ممکنه آشپزیت خوب باشه، استعداد آشپزیت خوب باشه، اینا رو نمی‌بینی. ممکنه آرایشگریت خوب باشه، حتی اگه کلاس هم نرفته باشه، خیلی راحت خط چشم می‌کشی. برای خانم‌ها میگم. خب این یه دونه پایه رو متوجه شد. پایه بعدی که خیلی خیلی مهمتره، از همه مهمتره، ارزش‌های فردیه. ببینین وقتی من ارزش‌های فردی خودم رو بدونم، ببین ارزش‌های فردی 4 تا چیزه. یکی این که فداشون نمی‌کنم، برای هیچ چیزی فداشون نمی‌کنم. خط قرمزهای منن، عصبی میشم
رگم میزنه بالا. اگر کسی در مورد خانوادم حرف بزنه، اگر ارزش من خانواده باشه، اگه یکی ارزشش کارش باشه، هر کسی تعصب داره روش. ممکنه من توی خانواده با خواهرم، برادرم، مادرم بحثی داشته باشم، صحبتی داشته باشم، ولی اجازه نمیدم کسی به اونها نگاه چپ بکنه. اینقدر بهشون تعصب دارم. و اینکه زمانی که تو ارزش تو پیدا میکنی باید رسالت تمراسا با ارزشت باشه. مثل این مونه که من ارزشم مهربونیه، بعد رسالتم حالا مثلا جیب مردم خالی کردم، هرچند که رسالت باید به نفع مردم باشه، ولی طرف میاد احتکار میکنه، رسالتش اینه که پول بیشتری به جیب بزنه. با مهربونی جور در میاد. و اگه مهربون بودی میومدی جنس رو احتکار میکردی. همراستا نیست. به مرور زمان حالش بد میشه، چون ارزشش با رسالت شکلی. و مطلب آخر، وقتی تو ارزش داری، ارزش برای ارزش هزینه میکنی، وقت میذاری، زحمت میکشید. شما یادگیری براتون ارزش بود، وگرنه اینجا نبودین الان. به خاطر اینکه از زمانتون گذاشتین، زمانی که میتونستیم پیش عزیزانتون باشیم. ببینیم هزینه کردیم براش، شاید پول نداریم، ولی ممکن بود الان سر کارتون باشین، درآمد بیشتری داشته باشین. براش هزینه کردی، براش زحمت کشیدی و آفرین به شما. حالا من یه لیست از ارزش ها بهتون میدم، 50 تا هستش. خب از این لیست ارزش ها 5 تاشو ببین که کدومش میتونه ارزش زندگی باشه، همون ارزشی که براش رگ میزنی. حالا ببین تون میره جلو. ایناست. خب این 50 تا ارزش مهم زندگی که براش حاضری رگ گردن رو بزنی. عصبی که نه، تعصب داری نسبت بهش. هیچی رو اینو فدای هیچی نمی کنی، براش وقت میذاری، هزینه میکنی، زحمت میکشی و این ارزش در راستای رسالته. 5 تاشو برام بنویس. این نگاه بنداز، 30 ثانیه نگاه بنداز بهش. یه چند دقیقه هم بنویس. چند دقیقه نه، چند ثانیه. این ارزش‌های زندگی شما چی هست؟ اینا همه‌تون برگه گفتم باید بنویسین. یه برگه پس استعدادها، یه برگه ارزش‌ها. عشق، خانواده، سلامتی، صداقت، آرامش، رشد فردی، یادگیری، استقلال، موفقیت. حالا من اینا رو کلی نوشتم اینجا براتون، تو داری می‌نویسی دارم توضیح میدم. شما موقعی که میخوای بارش فکری بکنی، سر صفر برو تو گوگل، دونه بدونه اینا رو معنی کرده. عشق رو برات معنی کرده، استقلال رو معنی کرده. با حوصله قشنگ میتونی متوجه بشی که دقیقاً ارزش‌های زندگی چیه. الان 5 تا از ارزش‌ها رو میری برام می‌نویسی دیگه که چی هست. خیلی دوست دارم بدونم احترام، انصاف، بله، تعهد، برابری و عدالت، خلاقیت. حاضری براش هزینه بکنی، زحمت بکشی، وقت بذاری. عشق، سلامتی، پیشرفت شغلی، استقلال، موفقیت. عالی آقای سلطانی. باریکلا. یه وقتی هست بچه یه سوالی ممکنه پیش بیاد، دوستان بنویسن اینو بهتون بگم. ممکنه یکی ارزشش خانواده باشه. این خانواده برام ارزشه. رسالتم ولی اینه که خلبان بشم. خیلی دوست دارم خلبان بشم، آدم‌های زیادی رو کمک کنم که به مقصدشون برسن، به عزیزانشون برسن. ولی این وسط خانواده مخالفه. یکی هم هست خانواده مخالف این کاری که این میخواد بکنه، خلبان بشه. خب ما گفتیم که ما فدا نمی‌کنیم دیگه ارزشامون رو. الان چیکار بکنیم؟ من خانواده‌مو فدا نمیتونم بکنم. کارمو چی؟ یا ببینید، یا من باید کارمو فدا کنم، قربانی بشم، اینکه خانواده‌مو چیکار کنم؟ الان نظری. ببینید ما یه پول می‌زنیم، میای تمام، چون من که نمیتونم رسالتم رو به خاطر هر کسی هر چیزی فدا کنم. من یک بار میخوام زندگی کنم، نباید تو یک بار علاقمندی‌هایی که منفعتشم به دیگران برسه عزیزانا، نه اینکه به خاطر علاقمندی‌ام آسیب به دیگران برسونم. نمیتونم فدا کنم. من دوست دارم خلبان بشم، من دوست دارم مهاجرت بکنم، ولی خانواده‌ام ارزشمه. خب میام یه پل میزنم، میتونم فیلم افرادی رو که موفق شدن توندی‌تر رو نشون خانواده‌ام بدم. ببین خانواده ما بعد ما رو که نمیخوان، نگران ما هستن، نمیخوام ما آسیب بدیم. پس من یک کاری میکنم که اونها نگرانی‌هاشون کمتر بشه. یا میبرم پیش یه مشاور یا دوستانی که تو اون هیته موفق شدن رو نشون میدم.
یا فیلم هایی، چه میدونم مقاله هایی رو بهشون نشون میدم ببین چقدر موفق شدن، تا نگرانی خانواده‌ام یه ذره کمتر بشن. پس ما ارزش هامون رو هیچ از بین نمیبریم، براش راه پیدا میکنیم، حل مسئله میکنیم. آفرین مهربونی انسان. مرسی دوستان، مرسی از همکاریتون، مرسی که مینویسین، سپاسگزارم ازتون. پس تا الان دو تا رو متوجه شدیم، استعداد و ارزش‌های فردی. حالا میریم علاقه‌های فردی، علاقه‌های واقعی. علاقه‌های واقعی علاقه‌هایی هستن که من دوستشون دارم، من عاشقشونم. وقتی دارم اون کار رو انجام میدم مثلا زمان میگذره، من متوجه نمیشم، کلی انرژی میگیرم، انقدر دوستش دارم، انقدر حال خوبی دارم. مثلا من چند شب پیش که یک دو هفته پیش که وبینار داشتم، انقدر مشغول مطالعه بودم، دخترم برام قهوه آورد که سر حال بشم. ساعت 2-3 شب یهو نگاه افتاد به قهوه، اصلا یادم رفته بود، انقدر عاشقانه داشتم اون کار رو انجام میدادم. همینه، هر کسی کارشو که دوست داشته باشه اصلا متوجه زمان نمیشه، متوجه اطرافتون نمیشه، اطرافمون نمیشه. حالا شما به من بگین چه کاری هست که دوست داری؟ اگه هیچ کس هم تشویقت نکنه، هیچ کس هم برات دست نزنه، هیچ کس هم الان توی این وبینار من مثلا نباشه، من انجامش میدم، من ادامهش میدم. شما چه کاری هست که با عشق انجام میدید حتی اگه کسی تشویقتون نکنه؟ چون اینا رسالت ما رو نشون میده بچه‌ها. ما طبق اینا متوجه میشیم که رسالت من چیه که من انقدر دوستش دارم. منتظرم بنویسینا که عاشق چیا هستین، علاقه‌مندیاتون چیا هست. امروز همینجوری توپو. خب عجیبه که نمیدونین علاقتون چیه؟ کجا میرین خوشحال میشین؟ اصلا زمان متوجه نمیشین. مثلا ممکنه پارک برین، سینما برین، سفر برین، یه کتابی رو داریم میخونیم، انجام امور دینی و معنوی. خیلی هم عالی، خیلی مدیتیشن میکنن، اصلا زمان متوجه نمیشن. ورزش زیاد انقدر انجامش میدی که اصلا یه زمان از دست در میده، انقدر دوستش داری. من پشت کامپیوتر یادگیری تو زمینه کاری. خب خیلی عالیه، خیلی خوبه، آفرین. بعد این علاقه‌مندیاتونه، پس هر کدوم اینا رو ببینید. من که شما دیگه نمیبینم، ولی اگر میخواین به من یه قولی بدین، این 4 تایی که انجام دادین صفحه اینستاگرامم بیان بگین که انجام دادین این تکالیفو. خیلی برای مهمه، برای من نیست این تکلیف، برای خودتونه. البته که شما یک بخشی هستین از من در یک جهان دیگه. وقتی شما موفق بشین انگار من موفق شدم، چون ما قراره کنار همدیگه جهانمون رو قشنگ‌تر کنیم. هر چقدر آگاهی و یادگیری بیشتر بشه جهانمون قشنگ‌تر میشه. ممکنه خیلی‌ها از کنار شما بخوان یه چیزی یاد بگیرن، زبان شما برای اونها شیرین‌تر باشه. پس لطفاً رسالتتون رو حتما پیدا بکنید. استعداد تواناییاتون یه صفحه می‌نویسین، ارزشاتون یه صفحه می‌نویسین، علاقه‌های واقعیتون مال خودتون باشه، نه که جامعه، مد، خانواده بهتون تحمیل کرده باشه. خودت عاشقش باشی. بعدش چشم‌انداز و معنای زندگی. این برای زندگی خودمونه. این که من به عنوان یک انسان چی میخوام از زندگی؟ 3 تا مبحث، این 3 تا سوال رو بنویسین لطفاً. من چه جور زندگی رو میخوام داشته باشم؟ تو اینستاگرام دیگه، تو اینستاگرام میتونی پیام بدید. ایتا ندارم، ولی توی اینستاگرام میتونید به من دایرکت پیام بدین که این تکالیف رو انجام دادین و رسالتتون رو بده. چشم اندازو داشتم میگفتم من برای زندگی میخوام چی کار بکنم، چه اثر ماندگاری میخوام از خودم به جا بذارم در این جهان، و سومیش چه کیفیتی از زندگی رو میخوام تجربه کنم، چه جوری میخوام زندگی کنم، چه کیفیتی از زندگی رو میخوام داشته باشم. میخوام همینجور معمولی و چرا فکرم خارج شد. پس این 3 تا سوال هم تو یه صفحه بنویسید. متوجه شدین چیا باید بنویسین، چی کار باید بکنین؟
این 4 تا مورد رو وقتی ما کنار هم میذاریم به رسالت خودمون میرسیم. من چی دوست دارم؟ من دوست دارم بقیه رو خوشحال کنم، من دوست دارم مهربون باشم. ممکنه ارزش من مهربانی باشه ولی رسالت که ولی نداره. رسالت من کمک به دیگرانه. چون ارزشم مهربونیه ممکنه با یک لبخند این رسالتم انتقال بدم، با یک جمله انتقال بدم، با یک کاری برای کسی مهربانی رو انتقال بدم. پس ارزش ما باید در راستای رسالتمون باشه. دوباره بگم چشم، من چه جور زندگی میخوام داشته باشم یا چجوری میخوام زندگی کنم، چه کیفیتی از زندگی رو میخوام تجربه کنم و سومیش چه اثر ماندگاری میخوام از خودم به جا بذارم. اثر ماندگار دوستان یعنی یک کار جهانی قرار نیست انجام بدیم. ممکنه من میگم ارزش آدم مهربانی باشه، وقتی از این جهانی میره اسمش که میاد آدما لبخند اون آدم تو ذهنشون بیاد. این اثر خودش رو گذاشته، این ماندگار شده در ذهن آدم ها. دنبال چیزای عجیب غریب نگردید که من باید یک کار جهانی انجام بدم. انجام بدید خیلی عالی، ولی از کارهای کوچیک شروع بکنیم. هر روز ما کارا میگه سنگ بزرگ علامت نزدنه. کوچیک کوچیک شروع بکنیم که خیلی اذیت نشیم. خواهش میکنم. خب امروز من چه اسلایدی عقب جلو میشم، موصلت سر ندارم. حالا ما رسالتمون رو پیدا کردیم، من رسالتم رو پیدا کردم ولی یه چیزایی نمیذاره من بهش برسم. رسالت یه سری دشمن داره دیگه. یکیش ترسه، یکیش مقایسه خودمون با دیگرانه، یکیش کمالگراییه، توقعات خانواده و اجتماع از ما، بی‌نظمیمون. من خودمو نمیشناسم، مثل دوستانی که میگم من نمیدونم اصلا استعدادم تو چیه، خودمو نمیشناسم. رسالت رو پیدا کردم ولی چون هنوز به یه سری چیزایی میگن اینا دشمنامونن که اعتماد به نفس ندارم، عزت نفس ندارم، اینا دشمناشن. حالا 3 تاشون قاتلای رسالت ما، اصلا نمیذارن ما به نتیجه برسیم. رسالتمو پیدا کردم، همه چیمو میدونم، نشستم نوشتم، ولی اینا نمیذارن که من به اون چیزی که میخوام برسم. یکیش ترس، یعنی قاتلای رسالت ما 3 تا چیز مهم: ترس، مقایسه با دیگران، کاملگرایی. ترس یه چیز طبیعی، همه ما از قضاوت شدن میترسیم، از شکست خوردن میترسیم، از اینکه من یک کار رو شروع کنم نکنه موفق نشم میترسیم. و توی وبینار، توی یکی از لایوان که در مورد مغز صحبت کردم اینو گفتم، مغز فقط کارش اینه که کارش بقایم. خب من یه چیزی دیلیتم همشو دارم، من یه چیزی دیلیتم که همشو دارم. خب در مورد صحبت میکنم بعد از اینکه اینا صحبت کردیم، گفتم در مورد قاتل‌های رسالت. ببینید مغز کارش اینه که از ما مراقبت کنه، حفظش بقای ما. وقتی کار جدید میخوایم شروع بکنیم، یه تغییری داره در ما ایجاد میشه، مغز میگه خطر، نکن این کارو، ولش کن. چون مغز تنبله، نمیخواد کالری بسوزونه، این بابا تو دایره امنه، حالا بعدا انجامش میدیم و این باعث میشه هیچ وقت انجامش ندیم، هیچ وقت این کار رو انجام نمیدیم. پس ترس صد رسالت ما، صد این که ما میخوایم بریم به رسالتمون برسیم و نمیذاره. بعدیش مقایسه خودمون با دیگران. بچه اینا که میگم دونه دونه فلاش بک بزنید تو ذهنتون، ببینید کجاها بودی که میخواستی بری انجامش بدی و مطمئن نبودی موفق میشید ولی ترس نذاشته، ولی مقایسه با دیگران نذاشته. الان مقایسه با دیگران میگم، مقایسه با دیگران یک سم آرام و کشنده است. من میخوام بیام سخنرانی کنم، یک سخنران بزرگ رو میبینم، میگم من کجا بیدش کن، رسالتمو نوشتم تا میام شروع کنم چشمام باز میکنم میدم طرف پولدار شده، طرف موفق شده، فلانی رو نگاه 20 سالشه چقدر موفق شده، ولش کن، من اصلا انجامش نمیدم، من این کاره نیستم. مثلا وقتی تو تازه شروع کردی به یک کاری، خودت رو باید با روزای اول اون آدم موفق تو حوزه کاری خودت چک کنی. وقتی من سخنرانم تازه شروع کردم، نمیتونم خودم رو مثلا با آنتونی رابینز مقایسه کنم،
تو کجا من کجا؟ بابا تو باید با روزه اول اون خودتو مقایسه کنی، نه یکی خودتو با 10 اون. وقتی 3 با روزه 3 اون مقایسه کن، وقتی 5 با روزه 5 اون. میایم خود الانمون رو با خود اون آدم که این همه تلاش کرده، خورده زمین، موفق شده با اون مقایسه میکنی. معلومه دیگه انجامش نمیدی. خب بابا هیچ کس از شکم مادرش مادرزاد که موفق نبوده، اونم تلاش کرده، اونم خورده زمین، اونم روزهای گریه داشته، ورشکستگی داشته، چکای برگشتی داشته، ولی اینقدر صبوری کرده، استمرار داشته تو موفق شده. مگه راحت الان من بشینم کنار شما صحبت بکنم؟ نه، ترس داره. ولی اگه من میخوام موفق بشم، رسالت من کمک به دیگرانه، پس باید ترسم بذارم کنار. آره ترس داره، ولی دستم میذارم روی قلبم. همتون باید این کارو بکنید. وقتی ترس دارین بگین من دارم یه کار بزرگ انجام میدم. معلومه که ترس داره، طبیعیه ترسش، ولی این ترس من هیجانه. من هیجان اینو دارم که متن رو کامل بهتون نگم، نکنه محتوا کامل نتونه شما رو موفق کنه، یا من نتونم همش رو بهتون بگم. آره من ترسه، من این هیجان من روش اسم گذاشتم. رو ترساتون اسم بذارید. تو قسمت مقایسه با دیگران هم همینجوری بگیم من الان دارم خودم با روزهای اولش مقایسه می‌کنم یا روز دهمش. چه بسا من الان شماره روز اولمم از روز اولمم خیلی بهتر دارم صحبت میکنم، ولی میام الانش رو میبینم خب انگیزم میاد پایین. بعدی کاملگرایی. دوستان نشه ترس از ناقص و ضعیف، ولی همش میخوایم کاملگرا باشیم. کاملگراها اصولا باهوش به نظر میاد، یه ذره اسمش فریبنده است. میگه باید یا عالی باشه یا هیچ. خب الحمدلله هیچی و هیچ وقت شروع نمی‌کنه. چون میگه همه چی باید 100% باشه. 100% اگر کامل بود شروع می‌کنه. خب آیا واقعا به نظرتون همه چی 100% میشه؟ همه چی کامل میشه؟ میشه. بابا همین روسری کوفتی که سر منه اسخای می‌کنم، میگم کوفتی چون 100 بار میفته. پس من میگم چون این روسری این شاله هر شالی هم گذاشتم از سرم میفته، من دیگه انجامش ندم. نه. یا بعدا من یه راهکار پیدا کنم، یه سنجاق بزنم اینجا، ولی انجامش میدم. نمیتونم چون شالم میفته هی باعث میشه من تمرکزم از بین ببرم انجام ندم. برایش راه پیدا میکنم. من چون امکانات خوبی ندارم، یه دوربین خوب ندارم، پس کارم انجام ندم. نه، انجامش میدم. با همون چیز امکاناتی که دارم حتی کم شروع میکنم. وقتی رسالت تو پیدا میکنی، تو مسیر رسالتت میری، تو به درآمد میرسی. وقتی به درآمد برسی، حالا دونه دونه شروع میکنی وسایل بهتر خریدن، گوشی بهتر خریدن، کامپیوتر بهتر خریدن، فضای بهتری برای خودت ایجاد میکنی. به قول معروف من همیشه میگم کاملگرایی خر است. بابا اینو بذارین کنار. کاملگرایی نمیذاره شما به موفقیتتون برسید. چقدر دلم میسوزه که خیلی هاتون پتانسیلشو دارین، تواناییشو دارین، قابلیتشو دارین، ولی این ترس‌های علکی، این کاملگرا نبود، این کاملگرا بودن، همه چیم کامل باشه بعد انجام بده. هیچ کس نمیتونه که بابا توی با استاندارد بالا انجام بده. کسی نمیفهمه تو چه کار، چه چیزی داری، چه چیزی نداری. تو طبق ارزشات کاراتو انجام بده، به جون آدما میشی. کم کم کامل میشی. یک معلم، یک مدرس میدونه رنجی که داره چیه. این که یه چیزی در تو میبینه که تو در خودت نمیبینی. که من میتونم، تو چی میتونی بشی؟ ولی تو اصرار داری بگی نه نمیتونم. ببین برای چقدر خوبم، من میترسم. معلومه ترس دارم، معلومه همه دوستان کامل باشن. نه هممون کامل نیستیم، ولی امروز به خودمون قول میدیم که علیرغم این چیزهایی که وجود داره میریم و رسالتمون رو پیدا میکنیم. میریم و اون یک باری که حق زندگی کردن داریم و درست زندگی میکنیم. خودمون، برای خودمون لذتش رو ببریم و کنار ما اطرافیانشون هم بهره میبرن، اطرافیانمون هم بهره میبرن.